سلام، من حامد علوی هستم. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو نقد و بررسی جذاب از روتر شیائومی AX3600. این روتر جزء روترهای رده بالا و فوق حرفه‌ای بازار محسوب میشه که یه سری ویژگی باحال داره، مثل 7 تا آنتن وایرلس که از تکنولوژی وایفای 6 بهره میبره، یه آنتن مرکزی مختص برای اینترنت اشیا داره که اگه شما ست هوشمند دستگاه شیائومی رو دارید، به واسطه این آنتن و یه اپلیکیشن میتونید همه این دستگاه رو کنترل کنید. 248 دیوایس میتونن به صورت همزمان به این روتر وصل بشن. یه رم 256 و یه حافظه 512 مگابایتی داره. شما رو دیگه بیشتر از این منتظر نمیذارم. بریم سراغ آنباکسش و با محتویات داخلش آشنا بشیم. خب بریم سراغ آنباکس روتر شیائومی AX3600. آداپتور 5 ولت 1.5 آمپر هستش، کابل شبکه و دفترچه. خود روتر رو ملاحظه میکنید. خب این روتر از 7 آنتن وایرلس که آنتن وسطی برای اینترنت اشیا هستش، یه چراغ خیلی خوشگل این قسمت آنتن وجود داره. چهار تا پورت شبکه داره، جایگاه پورت آداپتور و دکمه روشن خاموش کردن وایرلس. یه پردازنده 6 هسته‌ای کوالکام بهره میبره که فوق العاده میتونه همه اطلاعات رو به صورت کامل پردازش کنه. خیلی ممنونم از توجهتون. خدا نگهدار.